İnşallah her kim buna hıyanet etse hıyanette görer. در ادامه تظاهرات های گسترده در ولایت های شمالی افغانستان بالخصوص کندوز، بلخ، جوزجان و فاریاب ادامه می یابد و 4 روز می شود که بنادرهای تجارتی حیرتان، شیرخان بندر، آقنه و راه مواصلاتی جوزجان بلخ را بستند. امروز باشندگان ولسوالی های چهارگانه اندخوی، دولت آباد تظاهرات گسترده را از شهر اندخوی انجام داده و پس از آن در خیمه تحسن بندر آقنه برگشتند. که عضوی را بدل دارد روزگار دیگر عضوها را نماند قرار. کفر ملت واحده، مسلمان ملت واحده در، کفر ملت واحده. her bir joyda ki bir musulmonga zulm bo'lsa, her bir joyda ki bir musulmonga sitam bo'lsa, mag'ribda bo'lsa, mashriqdagi musulmon uning uchun ko'ymani. امروز هزارها نفر در این خیمه تحسن شرکت کرده و خواستشان عبدالرؤوف نوسالا می باشد. به خاطر رهایی عبدالرؤوف جان تدویر یافته و امروز مردم شرافتمند ولسوالی های چهارگانه اندخوی، قرغان، قرمقول و خانچارباغ ولایت فاریاب در یک فضای مملو از تمام حرکت مردمی بسیج شدند، گرد هم آمدند، در مسیر سرک آقنه اندخوی به اینجا گرد هم آمدند تا صدای عدالت خواهیشان بلند بکنند. ظالمni lekin guruhi ظالمni ko'rmaysizlar. Qarang, gurgni gurusini ko'rganingiz yo'qdir. Ammo qo'y bir ojizni esa qancha suruyi ko'p. این معترضین میگویند تا جایی که عبدالرؤوف نوسالا از چنگ ربایندگان آزاد نشود، این بنادر را باز نخواهند کرد. قسمی که شما در جریان هستید، تقریبا 4 روز شده ما اینجا خیمه تحسن برپا کردیم و تظاهرات خود ادامه داده رایستیم. تظاهرات ما تا وقتی که این عبدالرؤوف جان تا به مادرش یا به آغوش مادرش تسلیم نگردد، ما اعتراضات خود ادامه میدهیم و اگر با این اعتراضات خود اگر اکتفا نمی کنیم، انشالله با راههای دیگر ولایات هم انشالله ترکمنشین هستند، اونجا هم تظاهرات خود انشالله ادامه میدهیم. البته bizler برده تا 4. günümüz ki خیمه تحسن'de gelip barine yol qaydı botirs. Ta ki Abdurra'uf Can'ı öz ene atasının kucağına ya da eline vermeseler bizler edaması var. Bizlerin tezahüratlarımızın ta ki bizlerin sesimize lepek etmasa Eşref Gani mi kimi ki bolsa şonaça bizler edame vermek için. یکی از معترضان میگوید معاون اول ریاست جمهوری اسلامی افغانستان 15 روز وقت داده بود تا 15 روز آینده عبدالرؤوف را از چنگ آدمربایان آزاد می کنند و با خاطر عملی نشدن آن تظاهرات گسترده را به راه انداختند. تقریبا 30 ماه میشه گم شدن عبدالرؤوف، با خاطر همون تظاهرات کردیم. یعنی که در بلخ تقریبا 2 ماه میشه هیچ سرنخی دو پیدا نشد. مجبور شد سر تا سر جهان افغانستان زون شمال به خاطر این پیدا شدن عبدالرؤوف تظاهرات کردیم. ما دولت وعده داد 15 روز، تقریبا 25 روز شد 15 روز هیچ سرنخی پیدا نکرد. به خاطر ما اینجا تظاهرات کردیم، باید دولت دو چیزا متوجه باید شود. روز 4 مردم ولسوالی چهارگانه اندخوی است که اینجا عدالت خواهی میکنن، تظاهرات مسالمت آمیز میکنن به خاطر رهایی عبدالرؤوف جان که مردم اینجا گرد آمدن. روز 4 است. اینجا ما ولسوالی های چهارگانه اندخوی اینجا گرد هم آمدیم به خاطر دادخواهی، به خاطر رهایی عبدالرؤوف جان که بیشتر از 100 روز میشه که در چنگ اختطافچیان قرار داره
رها شود. سلام و عرض ادب داریم به خدمت شما همه بیننده های عزیز. قسمی که شما در حال حاضر مشاهده میکنید ما در ولایت فاریاب ولسوالی های چهارگانه اندخوی بندر آقنه قرار داریم و قسمی که شما البته خبر بودین به خاطر عبدالرؤف 9 ساله قهر و غضب ترکمن های افغانستان در تمام ولایت های شمالی این کشور با مقابل دولت فعلی افغانستان ادامه دارد و در حال حاضر هم در بندر آقنه که تقریبا امروز 4 روز می شود که این راه مواصلاتی در 4 کیلومتری ولسوالی شهر اندخوی البته این راه بندر آقنه را بستند و ادامه دارد تا جایی که عبدالرؤف 9 ساله از چنگ ربایندگان آزاد نشود. این حرکت های خویش را ادامه خواهند داد. فیض الله ترک، آقنه، ترکمنسیسی. میفرمایند میگن مسلمانان صفتشان به مثل یک نفر جانشوری تا به صبح هیچ جایی از او به خواب آرامش ندارد، سکون ندارد. دین اسلام دین عدالت است. دین اسلام زندگی کرده به خاطر چی بود؟ نه ما شما دولت وزارت میخواهیم، نه شما ولایت میخواهیم، نه شما ولسوالی میخواهیم. یک امروز فرض